انتقال فرهنگ و تمدن ایرانی و اسلامی بوده است. این زبان چنان پایگاه والایی در عرصه فرهنگ جهانی دارد که کمتر زبانی را میتوان با آن برابر یافت. من به مناسبت روز پاسداشت زبان فارسی و بزرگداشت حکیم فردوسی شعری سروده‌ام و امیدوارم که مورد پسند همه شما قرار بگیرد. اولین شعر من به عنوان زبان فارسی است. گنجینه علم و ادب از فارسی، دریای معرفت از فارسی، زبان نیاکان ما است فارسی، پیوند عشق و محبت از فارسی، دریای بیکران از فارسی، راه طریقت از فارسی، گمگشتگان را رهنما از فارسی، جوی بار عرفان از فارسی، آداب و راز حیات از فارسی، چون عسل شیرین از فارسی، ز گلستان ادب فارسی گل بچین، رازهای نیاکان را باشد امین، پیوند ناگسستنی پاک و ایران فارسی باشد با ریشه های باستان، حرف دل اقبال گوید فارسی، مرهم عاشقان از فارسی، وقار و ناموس اردو از فارسی، خواهر زیبای اردو از فارسی. شاد باشید، شاد باشید مردم فارس، زبان شما باشد فارسی و فارسی. خواهی بدانی راحت ایقان عشق، گر تو می خواهی بدانی راحت ایقان عشق، دل به دست آور که یابی وصف از عرفان عشق، دل به دست آور که یابی وصف از عرفان عشق. سعدی شیرازی گفته بود دل به دست آور که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. رمز عشق و عاشقی پیمانه فصل بهار، رمز عشق و عاشقی پیمانه فصل بهار، عشق با ذات احد برتر ز هر عنوان عشق، عشق با ذات احد برتر ز هر عنوان عشق. باش آگاه از جهان و از آنکه مرد حال شو، باش آگاه از جهان و از آنکه مرد حال شو، می طلب در زندگانی چشمه حیوان عشق، می طلب در زندگانی چشمه حیوان عشق. چشم دل را راه دادیم بر امید وصل او، چشم دل را راه دادیم بر امید وصل او، از طلوع صبح برخیزد از فرمان عشق، از طلوع صبح برخیزد از فرمان عشق.
در خیالم فکر یار و بر زبانم ذکر یار. در خیالم فکر یار و بر زبانم ذکر یار. خواست چون یوسف بنازش لذت زندان عشق. خواست چون یوسف بنازش لذت زندان عشق. یعنی عزیز السلام علیکم. موضوع مقاله مده وضعیت زبان و ادبیات فارسی در دانشگاه‌ها، مشکلات و راهکارهاست. قبل از این که وضعیت قانونی زبان و ادب فارسی بپردازم و اهمیت و ارزش زبان فارسی در شبه کار صحبت خواهم کرد. زبان فارسی، یک وضعیت زبان فارسی را اینجا من تعریف می کنم که وضعیت زبان فارسی قبلا چه جور بوده. زبان فارسی قریب 1000 سال در شبه کاره از جمله پاکستان و هند زبان رسمی کشور بوده است و از همان آغاز زبان درباری و علمی بوده و پیشینه قوی دارد و در همین سطح هم ندارد و به زندگی مردم عادی، روزنامه ها و جامعه هم وارد شده. سابقه فارسی به زمانی باز می گردد که بزرگان دین از کشور ایران برای تبلیغ اسلام به شبه قاره آمدند. شاعران و نویسندگان نامی به این زبان سخنسرایی نموده، شاهکارها را تخلیق کردند. نسخه های خطی فارسی در کلیه مناطق در موزه ها، کتابخانه های دولتی و خصوص نگهداری می شود. از این میان شاعر بزرگ و برجسته شبه قاره علامه اقبال لاهوری هم بوده که برای ابراز پیام خود زبان فارسی را انتخاب کرد و مسلمانان شبه قاره را از خواب غفلت بیدار کرد. چنانکه علامه اقبال لاهوری خودش فرموده: چون چراغ لاله سوزم از خیابان شما، چون چراغ لاله سوزم از خیابان شما، ای جوانان عجم جان من و جان شما. غوطه ها زد در ضمیر زندگی اندیشه هم، تا به دست آورده ام افکار پنهان شما. میرسد مردی که زنجیر غلاما بشکند، میرسد مردی که زنجیر غلاما بشکند، دیده ام از روزن دیوار زندان شما. ما مشترکات زیادی در زمینه های زبان و ادبیات، مراسم، اعیاد و جشنها، غذا و لباس، اسطوره و داستانها و مشاهیر داریم. یک گنجینه نسخه های خطی در پاکستان، در دانشگاه پنجاب لاهور و در کتابخانه گنج بخش مرکز تحقیقات فارسی اسلام آباد وجود دارد. زبان فارسی که زبان مشترک و میراث نیاکان ما بوده و این زبان در دانشکده ها و دانشگاه های مختلف تدریس می شود و استادان و دانشجویان با علاقه فراوان زبان و ادب فارسی را می خوانند. در آغاز وضعیت زبان و ادب فارسی در دانشگاه های پاکستان بسیار خوبی بوده و دانشجویان هم بسیار عالی، تعداد دانشجویان هم بسیار عالی بوده. در آن زمان استادان بسیار برجسته در دانشگاه‌های پاکستان تدریس می‌کردند و نیز کتب بسیار مفید را تخلیق کردند. بعد از مرور زمان به علت نفوذ زبان‌های انگلیسی، چنانکه خانم دکتر رابع هم اشاره فرمودند که این یک نفوذی بوده که غلبه زبان‌های خارجی بوده، آلمانی و چینی و عربی، که این بسیار نفوذ کرده. به علت این نفوذ زبان‌های دیگر رو به افول گشت و ما با چالش‌های زیادی مواجه شده ایم. تا دهه 80 و 90 وضعیت آموزش زبان فارسی بهتر بوده، اما به تدریج به دلیل نفوذ زبان‌های دیگر وضعیت آن یک کمی ناخوشایند شده است.